درود بیکران 5 تا از کلمه پرکاربردی که توی ایرانی ها بسیار مرسومه و ما با گفتنش چیزی رو به شخص مقابل نمیدیم و از خودمون خیلی میزنیم و کم میکنیم. شماره 1 قربونت برم. با گفتن قربونت شما در حال قربون شدنی، فدات بشم، بمیرم واسط. و 2 تا کلمه پرکاربرد دیگه از اون 5 تا، دست درد نکنه و خسته نباشی. کلمات منفی دوستان خوب من باعث میشه که ما خلق کنیم برای خودمون اون چیزهایی رو که در حال گفتنش هستیم. اگر کلمات منفی باشه برای ما جذب منفی میاره، به مرور زمان با تکرارش باورهای ما ساخته میشه. و اگر مثبت بگیم، کلمات پرکاربرد مثبت مثل خدای شکرت، خدای مرسی، ارادتمندی، سپاسگزارم، خدا خیرت بده، پر از برکت باشی، پر از خدا باشی. کلمات مثبت برای خودمون با تکرارش باورهامون رو میسازیم و برای خودمون اتفاقای خوب رو جذب میکنیم و پر از عشق و لبخند